این دیواری که می‌بینید دیوار شماره 5. دیوار شماره 5 دیوار برشی دو طرفه بود. بنابراین قالب فلز از هر دو سم بسته میشه. بستن قالب فلزی این دیوار با دیوارهای یک طرفه هیچ فرقی نمی‌کنه. دقیقاً عین همون روش هست و کاملاً به همون روش هم بسته میشه. تنها فرقش اینه برای اینکه بتونیم قالب‌های فلزی رو مهار کنیم به جای بستن اون سیم‌های قالب بندی ما بین آرماتورهای دیوار برشی و قالب میایم از بولت و میان بولت استفاده میکنیم. این بولت هایی که میبینید دقیقاً از یک سمت قالب میره و به اون سمت و از هر دو سمت با مهره بسته میشه و میتونه قالب رو از هر دو سمت مهار کنه. همونطور که میبینید اسپیسرهای پلاستیکی قرار میدیم که کاور بتون حفظ بشه و بعد این بولت ها میره و توسط واشرهای دلول و مهره خروسی کاملا مهار میشه و بسته میشه. برای میان بولت ها میتونه از میان بولت های آماده تو بازار استفاده کنیم و یا از این لوله های برق استفاده کنیم. اگه خواستی از لوله های برق استفاده کنید حتما از سایز 25 استفاده کنید که بشه این بولت های استاندارد از توش رد کرد. چون لوله های برق در مقابل فشار مقاومت کافی رو ندارن، بهتره 1 میلیگرد به اندازه ضخامت دیوار برشی کنارشون ببندیم که وقتی قالب فلزی رو صفر میکنیم این میلیگرد جلوگیری کنه از فشار بیشتر به این لوله برق و این لوله برق خورد نشه. در واقع لوله‌های برق و یا میان بولت ها رو ما قرار میدیم که بعد از بتون ریزی بتونیم بولت ها رو به راحتی بکشیم بیرون و مابین بتون گیر نکنن. الان در اینجا میبینید ابتدا میان بولت ها رو همراه با همون مرحله قالب بندی قرار میدیم و بولت ها رو رد میکنیم و از دوستان مهره‌اش رو میبندیم. مهار کردن دیوارهای برشی دو طرفه خیلی راحت‌تر از دیوارهای برشی یک طرفه است به خاطر استفاده از همین بولت ها و میان بولت ها. اینجا هم دقت کنید قالب های کنج 1.5 متریه و قالب های مابین همشون 1 متری هستند. این روش کمک میکنه که از تابیدگی ستون جلوگیری بشه.
همیشه بهتره تعداد پین هایی که به قالب فلزی میزنید در پایین دیوار باشه یا پایین ستون بیشتر باشه، چون پایین دیوار و پایین ستون بیشترین فشار بتون به قالب وارد میشه. پس بهتره تعداد پین ها رو اونجا بیشتر کنید. موقع بستن قالب فلزی ممکنه بعضی‌ها به سختی بسته بشه، اونم به خاطر اینکه قالب‌های فلزی بعد از اینکه چندین بار استفاده میشن یک مقدار دچار کجی میشن و همین کجی در گوشه‌ها و کنج‌ها باعث میشه قالب فلزی در بعضی جاها سخت‌تر بسته بشه. بنابراین برای بستنشون میشه از آچارف اهرم استفاده کرد که خیلی ما کمک میکنه در بستن سریع قالب فلزی. این نمونه اهرامی هم که میبینید و خیلی کاربردی است، توی کارگاه ساخته شده، از آرماتور هست و لبه اون رو با فرز یا با حرارت آب میکنن و ضربه میزنن تا این حالت تیزی در بیاد و این به ما کمک میکنه توی بستن قالب ها از این اهرم استفاده کنیم. به صورت آماده هم توی بازار وجود داره.